شما عرض میکنم که بزک نمیر بهار میاد نخواهد شد. نه خربوزه برای شما خواهد آمد و نه خیار. شما به جای خودتون بنشینید، اینقدر توطئه نکنید، اینقدر تضعیف نکنید جمهوری اسلامی را که اون مسائل برگشتنی نیست و ملت ما اون ملت نیست که برای خاطر امثال شما تزلزل پیدا بکنه. به نام خدا کرکره دیشومیش چهارم امیدیم بالا. الهی به امید خودت. من اول برنامه تشکر مخصوص از شما میکنم، اینقدر قشنگ حضور مردم تو 22 من بایکوت کردی. من آقای صدیق تعجب میکنم چطور شما این آقای مانی اجازه بفرمایید. اجازه بدین قربان. شما در بخش‌های خبری صدای آمریکا اگر دنبال کرده باشین اون خبر رو پوشش میدن. یعنی چی بایکوت کردین؟ در حد یه خبر برگزار میشه، این مراسم عادیه. مگه همه اجازه بدین گوش کنید اینکه چه کسانی در راهپیمایی امروز تهران که به مناسبت سالگرد پیروزی انقلاب بهمن 57 رو رخ داده و برگزار شده شرکت کردن موضوع برنامه ما نیست و دغدغه ما هم نیست. این دیشومیشه که میبینید، رسانه‌ای که میخواد لباس میشو از تن روباه پیر و گرگ بارون دیده و کرکس و لاشخورا در بیاره. یه سلام میکنم به همه اونایی که چه با رژیم اومدن و چه بدون رژیم و همچنین اونایی که کلی پول زدن به جیب. باید خدمتتون بگم که اونهایی که دارن میان بیرون از خونه و دارن تظاهرات میکنن، اولا که با رژیم هستن و از خود رژیمن، دوما میدونید که رژیم به اینا پول میده و میکشوندشون بیرون که نمایش بده در دنیا. و یه سلام ویژه داریم به همه شما درختای انقلاب، نهالهای انقلاب، قنچه‌های انقلاب. دیگه اگه یه نفر یه مقداری با فیلم برداری آشنا باشه میفهمه که اینا رفتن از فاصله خیلی بالا فیلم برداری کردن و یک جایش از درخت ها فیلم برداری کردن، چون درخت اگر از بالا دیده بشه به شکل آدم دیده میشه. از جنگل فیلم برداری کردن، گفته اینا مردم در تظاهرات شرکت کردن. آخه ما مردم ایران تا کی میخوایم گول بزنیم؟ خلاصه این که مثل همیشه گل کاشتید باغچه های انقلاب. لحظه لحظه خاطرات بهمنی که یک دفعه بهار شد، بهمنی که بوی گل گرفت و سوسن و یاسمن. حالا بازم بشمرم اینا گزینه های روی میز ماست. حالا بازم بشمریم گزینه های روی میزتون چیاست. حالا بازم بشمریم، همه میدونن این آخرای قصه شما. ما رو همزمان هم از موبایل ها و کامپیوترها میبینید و هم از نمایشگاه رسانه های دیجیتال انقلاب اسلامی. تا یادمون نرفته یه سلام هم میکنیم به هموطنان خارج از کشور و یه سلام میکنیم به هموطنان داخل از کشور. مجدد به تمام هم‌میهنان عزیز داخل و خارج از کشور، به خصوص هم‌میهنان عزیز داخل از کشور. در هفته هایی که گذشت به موضوعات زیادی در شبکه‌های ماهواره پرداخته شد، اما دیشومیش نمیخواد به همه موضوعات بپردازه. مثلا نمیخوایم به این موضوع بپردازیم که جیبوتی با ما قطع رابطه کرد، چون اشک تو چشامون جمع میشه، بغضمون میگیره. جیبوتیه که الان به شما داره سیلی میزنه، این همه هزینه، این همه کوچکترین کشور آفریقایی جناب استاد هاشمی الان فهمیده که واقعا کلاه سرش رفته و الان باعث برگرده رابطه‌شو با ایران قطع کرد. برو بابا، تو اصلا مثل اینکه اصلا عوضی به دنیا اومدی. یا نمیخوایم یادآوری کنیم که جهان پهلوان تختی رو خودکشی کردن. دقت کردی چی شد؟ خودکشیش کردن. 48 سال از اون بعد از ظهری که همه ما گریان و بهت زده خبر خودکشی جهان پهلوان رو شنیدیم میگذره. اینقدر اونجا تو اون پاتیل از اون نجاست ها میخوری کلسترولت میاد پایین. یا نمیخوایم به این موضوع بپردازیم که
اشرف پهلوی از پیشتازان حقوق زنان بوده او یکی از پیشتازان دفاع از حقوق زنان در ایران بود که البته پیشتاز حقوق مردان هم بوده. خلاصه کسی نبوده که اشرف خانم پیشتاز حقوقش نبوده باشه. یعنی قبل از خودش این میرفته سر حقوق طرف. حق اولاد و حق همسرم میخورده بی مروت. ای بی پدرم. یکی از شرکت کننده های برنامه استیج شبکه من و تو از مسائل پشت پرده این شبکه پرده برداری کرد. من به خاطر مسائلی که پشت پرده داره اتفاق میفته ترجیح میدم از این شو خداحافظی کنم و سلما جان هنرمو حفظ کنم. مرسی. خرچنگستان ادب مصوب کرد زین پس به جای عبارات دهانت را ببند حناق بگیری و خفشو از عبارات اوکی اوکی استفاده بشه. و سلما جان هنرمو حفظ کنم. خودآموز زبان من و تویی نصرت. دارم تو آب اوکی اوکی میشم یعنی دارم خفه میشم. این بحث رو تو نطفه اوکی اوکیش کن یعنی این بحث رو تو نطفه خفش کن. حالت اوکی اوکی یعنی حالت خفگی. البته این اولین بار نبود که نفر از مسائل پشت پرده میگفت. مثلا همین افشاگری اخیر معین سعیدی که یکی از جدا شدگان از این شبکه است نشون میده من و تو مثل اسمش خیلی فضا شخصیه. بعد از شو یه پارتی بود و بچه ها مثلا مست کرده بودن و اینا، بعد شایسته با یه نفر از خود کرو رفته بود یه جایی، زیاد توضیح ندادش اونطوری، یه خورد خیلی ناراحت بودش با هم حرف میزد، اما اونطوری که من فهمیدم مست کرده بود با یکی از شخصای کرو رفته بودش یه کارایی کرده بود. البته پیشنهاد ما برای اسم این شبکه خودم و خودته. اینطوری بهتر میرسونه مطلب. آدمی که توی برنامه زنده نمیخواست بخونه یهو نظرش برگشت و گفت منظور شبکه من و تو نبوده. من منظورم شبکه من و تو اصلا نیستش. من واقعا خیلی خوشحالم که استیج این فرصت رو در اختیار من گذاشت که من دیده بشم. قشنگ معلومه کلی بهش اوکی اوکی گفتن ها. و سلما جان هنرمو حفظ کنم. اون ور داشتن اوکی اوکی میگفتن که این ور یکی دیگه یه پرده برداری دیگه کرد. قرارداد گذاشتم قراردادم اینقدر مثلا فکر کنم مثلا 30-40 صفحه ریزم نوشتم مثلا قراردادی مثلا بیمه که من اصولا عادت داشتم تو نروژ مثلا میدیدم قراردادا رو که مثلا نخونه آدم. این یه روشیه در واقع که مثلا قرارداد نتون چون ریز می‌نویسن یه 40 صفحه. خب تابی اینو بخونی اونا هم میگن آقا امضا کن. فقط یه سری اصلیاشون رو توضیح دادن که آره وسط برنامه شما نمیتونی با کسی در ارتباط باشین، نمیتونی در مورد این برنامه با کسی صحبت کنین، اگه صحبت کنین از شما شکایت میشه. نمیدونم وکلای تلویزیون من شبکه من رو تو شکایت میکنن. یه حالت تهدید نرم که آقا مثلا از زمانی که اومدی اینجا فعلا اینجا یه زندانیه که شما قرار توش بخونی. حالا من منظورم شبکه من و تو اصلا نیستش. من واقعا خیلی خوشحالم که استیج این فرصت رو در اختیار من گذاشت که من دیده بشم. همونطور که عینک نزدیک بین و دوربین داریم عینک‌های زوربین هم داریم. یعنی اونجایی که زورت میکنم رو میبینی. یکی از موارد استفاده از عینک زوربین توی همین شبکه BBC که رزمایش ولایت 94 به اون بزرگی رو نمیبینه و هیچ خبری ازش نمیگه. اون وقت گیر میده به یه پهباد که کار شناسای دشمنه. آمریکا میگوید تصویربرداری هواپیمای بدون سرنشین ایران از ناو هواپیمابر این کشور در خلیج فارس غیر عادی و غیر حرفه‌ای بوده. یه وقت فکر نکنی داره سانسور میکنه ها. نه، میخواد اصول حرفه‌ای عکس برداری رو یاد بده. دفعه بعدی میگیم برید لباس مهمونیاتون رو بپوشید، لباتون هم قنچه کنید، خوشگل مشکل وایسید، پهباد بیاد ازتون عکس بگیره. # من و عرشه یهویی.
اقدامات جنجال برانگیز از این دست در چند ماه اخیر کم نبوده. دستگیری 10 نظامی آمریکا خبرسازترین اتفاق هفته‌های اخیر بود که به اشتباه و در اثر نقص فنی با 2 قایق خود وارد آبهای سرزمینی ایران شده بودند. اگه یه روز در حموم رو باز کردی دیدی چند تا ملوان آمریکایی توی وان حموم خونتون نشستن، تعجب نکنیدا، اینا اشتباهی اومدن. ناوبریشون خراب شده، اشتباهی شده. خیلی هم طبیعیه. لحظه بازداشت 10 ملوان آمریکایی که سه‌شنبه اشتباهی وارد حریم ایران در خلیج فارس شدند. خیلی اتفاق میفته که کشتی‌های نظامی، تجاری، کشتی‌های باری و اینها موتورشون خراب میشه، دستگاه ناوبریشون خراب میشه، وارد آب‌های سرزمینی هم دیگه میشن و خیلی طبیعیه که بازداشت بشن، خیلی طبیعیه که مورد پرسش‌پاسخ رو قرار بگیرن. چون دریا پر از آبه و آب یه ماده بی‌در و پیکریه و نمیشه تو دریا تابلوهای نظیر ورود ممنوع، جاده تاریک می شود و خطر وجود کوسه های وحشی نصب کرد. نیروهای دلسوز دریایی آمریکا این زحمت رو می کشن و راهنمایی لازم رو به ملوانا گوشزد می کنن. اینها به قایقرانان، به ماهیگیران اطلاعات میدن، با قایقرانان به قول معروف سلام علیک میکنن و اونها رو میگن که ما در این منطقه هستیم و اینجا امنیت رو برآورده میکنیم. 4 تا قایق انداختید اونجا، قایق چینی و سوئدی، فکر میکنید نمیخوان باهاتون درگیر بشن؟ اوکی. تفنگداران دریایی که هر کدوم چند سال آموزش دیدن، واقعا از نظر نظامی آدمای نمره 1 هستن که یه نفرشون 20 تا از سپاه مافیا رو حریفه، میان اینا رو میگیرن اونجا میذارن و رو زمین ولو میکنن مثل ملوانان انگلیسی. خب تفنگداران عزیز، کتابتون رو باز کنید. امروز میخوایم درس تجاوز به آبهای سرزمینی به طور طبیعی و اشتباهی رو درس بدیم. آقا اجازه، قسمت ولو شدن روی زمین تو امتحان میاد؟ نه، اونجا حذفه. اینم یکی از همونایی که 20 نفر رو حریفه. جلوی کامیون نوشته بود که رفیق بیکلک مادر. حالا چه ربطی به این بخش داره؟ چون کامیون سبقت گرفت دیدیم پشتش نوشته تا حرف از صدا قطع شد، صدا قطع شد. آقای شفیری، من واقعا نسبت به این قضیه‌ای که شما بایکوت خبری کردید بحث ملوانه‌های آمریکایی رو ببینید، اجازه بدین موضوع برنامه ما نیست. ما روش شیوه برنامه، مدیریت برنامه این نیست که در موضوعی خارج از برنامه اجازه بدیم که بینندگانی که نه اصلا یک کلمه ما در این مورد صحبتی نمی کنیم. شما میخواین در مورد موضوع برنامه صحبت کنید، در روی خطین. اگر نمیخواین اجازه بدید من با شما خداحافظی کنم. بله خب چون صحبت نمی‌کنید من میگم چرا نمیخوایم صحبت بکنیم. شما نمیخواین ناصر پیله نکن، آقای سفیری حال نداره. ناصر بیخیال شو، ما که میدونیم چه خبره. خودتون هم خوب میدونید، ما هم میدونیم که شما میدونید که ما میدونیم، یعنی همه با هم میدونیم چه خبره قضیه. بینندگان عزیز هم میدونن که قضیه چه خبره. فصل کلم شد و اهالی کلم یا کلمه و کلم پیچا علاوه بر نسخه پیچیدن آدمم میپیچونن. شما صفحه 159 متشکرم آقای ابن مالک، متشکرم، خدا نگهدار شما. آقای تو من میخوام موضوع شما خدا یار و نگهدارتون آقای سلیمان عزیز، خدا حافظ شما. به شما اجازه نمیدم آقای احمد. اجازه نمیدم، مگه اینجا خونه خالقی نیست که هر چه دلت خواسته باشه بگی؟ اینجا بنده مجری برنامه هستم و برنامه رو باید بچرخونم و بهتون اجازه نمیدم خارج از موضوع برنامه صحبت بکنید. من چند دقیقه پیش زنگ زدم قطع کردین، الان همین آقای سننجگی هم قطع کردین. آخه شما همش قطع میکنید. آقا صادق عزیز شما هم قطع میکنید. هر چی تو میگی قبول قطع نکن. به شما اجازه نمیدم آقای احمد. تماسم و رد نکن. جواب خوبیامو اینجور نده. من با تو خوب بودم با من بد شما هم قطع میکنید. آقا صادق عزیز شما هم قطع میکنید. 4مین دیشومیش هم تموم شد. تا یه برنامه دیگه و یه دیشومیش دیگه، خدا نگهدار. راستی
کانال تلگرام ما رو فراموش نکنید.